برای ساختن دست سیلیکونی اول باید حجم دست رو با خمیر مجسمه سازی بسازیم. امروز میخوایم یاد بگیریم چطور باید این دست رو بسازیم. اول از همه طرح دستمون رو با سایز مورد نظر روی کاغذ میکشیم و این طرح باید متناسب با کاراکترمون باشه. 10 رشته سیم از مفتول آلومینیوم نازکمون میبریم. مفتولمون بین 6 دهم تا 8 دهم میل باشه بهتره. رشته سیم ها رو مرتب میکنیم، روی دست اندازه میگیریم و پایینشون رو به هم میپیچونیم. بهتر سیم ها رو کمی بزرگتر در نظر بگیریم که در صورت لزوم بشه کوتاهشون کرد. معمولاً پایین دست‌های سیلیکونی رو برس میزنن که راحت بشه جداش کرد و سر جاش گذاشت. برس 2 تا لوله برنجی با سایزهای نزدیک به همه که داخل همدیگه چفت میشن. سایزشون بهتره 3 و 4 میل یا 4 و 5 میل باشه. سایز کوچکتر داخل دست و سایز بزرگتر داخل ساعد قرار میگیره. برس رو روی طرح دستمون اندازه میگیریم. بهتره که نصفیش داخل دست و نصفیش بیرون باشه و برای خم شدن مچ هم به اندازه کافی جا داشته باشه. برای بریدنش باید تیغ کاترمون تیز باشه. کاتر رو کاملا صاف روی نقطه علامت زده قرار میدیم و آروم آروم حرکتش میدیم تا یک خطی حول محور لوله بیفته. کاتر رو نباید بیش از حد فشار بدیم چون لوله خم میشه. خطی که با کاتر روی لوله افتاده باید اونقدری باشه که به راحتی با انبر دست یا حتی با دست جدا بشه. بعد از اینکه لوله کاملا خط افتاد با کمی فشار انبر دست جدا میشه. حواستون باشه که لوله نباید به زور جدا بشه وگرنه خم میشه. سر و ته برس بعد از برش زبره و سیم رو میبره. پس با سنباده نرمش میکنیم. سیم رو داخل برس میذاریم. روی طرحمون اندازه میزنیم. قسمت اضافی سیم رو میبریم. انتهای سیم رو با چسب 1 2 3 به انتهای برس میچسبونیم. البته که میتونید از برس هم استفاده نکنید. سیم مفتول رو کمی بیشتر بگیرید و بعد از درست شدن دست سیلیکونی اون رو با همون سیم مفتول به ساعد وصل کنید. اگر میخوایم از برس استفاده کنیم باید اون رو توی ساخت حجم دست هم به کار ببریم. چون هر چیزی در قالبمون باشه همون نتیجه کارمون میشه. حالا نوبت اندازه کردن انگشت هاست. بهتره که هر کاری رو دقیق و تمیز انجام بدیم. من برای کف دستم 2 تا تیکه کوچیک چوب بالسا به دستم میچسبونم. جای انگشت ها رو دقیقاً روی طرحمون میذاریم و اونها رو کوتاه میکنیم. بهتره که 1 2 میل از طرحمون کوتاه‌تر باشه چون همین مقدار خمیر بهش اضافه میشه.
به سر سیم‌ها چسب 1 2 3 میزنیم تا تیزیش گرفته بشه. حالا وقت حجم دادن به دست با خمیره. یه تیکه خمیر جدا می‌کنیم، ورزش میدیم تا نرم بشه. بعد روی اسکلت دست اضافهش می‌کنیم. آروم آروم حجم رو اضافه می‌کنیم. از خمیر مجسمه سازی استفاده کنید که سطح صاف و یک دستی بهتون بده و خیلی هم زود نرم نشه. چون اگه زود نرم بشه نمیتونید به راحتی به دستتون شکل بدید. من از خمیر روسی استفاده کردم. اگرچه سطح صاف و یک دستی میده ولی زود نرم میشه. خمیر مانستر کلی سخت انتخاب بهتریه. اگر هم خمیر توی دستتون نرم شد میتونید چند دقیقه بگذارید توی یخچال بمونه تا خودش رو بگیره و بعد بقیه حجم رو روش شکل بدید.
وقتی دستمون یه حجمی به خودش گرفت، میتونیم با ابزار کاهنده بهش شکل بدیم. اونقدر به خمیر اضافه میکنیم و ازش کم میکنیم تا شبیه دستی بشه که برای کاراکترمون طراحی کردیم. در آخر هم میتونید با استفاده از یه ابزار خیلی نازک مثل سوزن خطوط دست رو بهش اضافه کنید. دست من تقریباً تکمیل و آماده قالب‌گیریه. اینم از مرحله اول ساخت دست سیلیکونی.